صداهای نرمال قلبی که شامل S1 و S2 هستند. میخوایم ازتان بپرسم آیا اینا در وقت باز شدن و یا هم بسته شدن والوای قلبی به وجود میاد؟ و دیگه سوال، مرمرهای قلبی یا هم آوازهای غیر نرمالی که در قلب اصغا میشن، شما میتونین اینا را در کمتر از 1 دقیقه به یاد بیارین؟ با سوالات یوولد و این بی میتونه و بخیر در روز امتحان استپ 1 و استپ 2 تان این موضوعات در چقدر وقت شما میتونین حل کنین؟ پس بخاطر از اینکه این موضوع رو به بهترین شکلش امروز یاد بگیرین، با اوورویو از اناتومی و لوکیشن از این موضوعات، این ویدیو را تا آخر بیننده باشین. پس میایم اولین موضوع دکتر صاحبا، والوای قلبی. والوای قلبی شما در قلب 4 دانه والو دارین. وقتی که خون از طرف سوپیریر وینا کاوا و انفیریر وینا کاوا داخل اوزین طرف راست میشن یا رایت آتریوم میان، اینا از کدام والو عبور میکنن؟ والو تریکاسپید. که والو تریکاسپید اگه شما ببینین دکتر صاحبا چند کاسپ داره؟ 3 کاسپ و یا هم 3 برگه ساخته شده. خون اول از این کاسپ عبور میکنه و خون چی است دکتر صاحب؟ خون دی اکسیژنیتد است. میایه به طرف بطین طرف راست، رایت ونتریکل، و بعد از این خون خارج میشه از رایت ونتریکل از طریق کدام والو؟ از طریق پالمونری والو. و پالمونری والو هم یک والو چی است دکتر صاحب؟ تریکاسپید، 3 دانه برگه داره و میره به ریه ها. وقتی که به ریه ها رفت دوباره خون اکسیژنیتد میشه. اینجا من مثلا به شما ریه ها را رسم میکنم. وقتی که خون از ریه ها خلاص شد دوباره میه اکسیژنیتد شد، میه داخل کجا؟ داخل اوزین طرف چپ. و وقتی که خون قرار است از اوزین طرف چپ داخل ونتریکل طرف چپ از چی باید عبور کنه؟ از مایترال والو. و مایترال والو تنها والو است که به شکل فیزیولوژیک چی است؟ بایکاسپید است یا هم فقط 2 برگه داره. و بعد از این خون در وقت سیستول و یا هم امی کانترکشن ونتریکل طرف چپ بطین طرف چپ از والو اورتیک عبور میکنه که یا به شکل فیزیولوژیک تریکاسپید است و میره داخل سیستمیک سرکولیشن. به سیستمیک سرکولیشن ما همش چی رسم میکنم دکتر صاحب؟ یک استیکمن، یعنی به سر و سر بدنتان، به دماغ، به دستها، به پاها، به تمام بدن خون رسانی میشه. حالا موضوع چیست دکتر سیبا؟ وقتی که اوزینات باز میشن یا باز شدن اوزینات اصلا کدام آواز تولید نمیکنه. سوال اول که استان پرسان کردم دکتر سیبا، صداهای سیک قلبی و صدای استوی قلبی از چی به وجود میان؟ از بسته شدن کسب ها. درست است؟ وقتی که کسب ها بسته میشن شما صدای اسیک و صدای استو رو میشنوین. که صدای اسیک استو رو اگه بخواین بشنوین، امیال پیشتون یک استتسکوپ باشه بالای قلبتان بانین. شما به جای اسیک کدام صدا رو میشنوین؟ صدای لب. و در قسمت که صدای استو باید باشه در قلبتان صدای دب میشنوین. لب دب لب دب که اسیک و استو رو برتان نشان میده. حالا میگن ما فهمیدیم اسیک استو از سبب بسته شدن چی است؟ بسته شدن والواس. پس اسیک از چی به وجود میاد دکتر صاحب؟ هر وقتی که درست است والو تریکاسپید و مایترالتان به این شکل ما برتان رسم میکنم. تریکاسپید و مایترال بسته میشن، اینا صدای چی رو جور میکنن دکتر صاحب؟ صدای اسیک، یعنی صدای لب را که ما میشنویم. و هر وقتی که شما صدای دب یا استو را میشنوین از سبب بسته شدن کدام والواس؟ اورتیک و پالمونری. پس این وقتی که به یاد بگیرین دکتر صاحبا، بخاطر اسیک کدام والو بسته شدن شده یاد میگیرین؟ مایترال و ترای کاسپید. و به خاطر استو والو اورتیک و پالمونری را به یادتان میسپارین. پس این شد صداهای نرمال قلبی: لب، دب، اسیک از سبب بسته شدن مایترال تریکاسپید، استو از سبب بسته شدن اورتیک و پالمونری. حال موضوع میه دکتر صاحبا سر چی؟ سر لوکیشنشان. این والو را ما چطور لوکیشنشان باید داشته باشیم؟ و بخاطر از این موضوع دکتر صاحبا ما بر شما یک ممانیک رسم میکنم. بخاطر رسم کردن این ممانیک یک استرنوم رسم میکنیم به این شکل. بخاطر نامش استخوان خنجری است.
این طرف نوشته میکنم all. درست است؟ بخیر شما همتان physician میشین. پس حال physicians درست است؟ take money. این رو من وقتا چی نوشته کردم دکتر سبا که شما به یادتان باشه که تمام دکترها پیسه میگیرن. نه خیر، این رو ما به این خاطر نوشته نکردیم دکتر سبا، بخاطر از این رو نوشته کردیم که در این قسمت سرنم یا هم the second intercostal space طرف راستتان شما صدای والو اورتیک به خوبی اصغا کرده میتونید و the second intercostal space طرف چپتان در این موقعیت فقط به طرف مقابل صدای والو پالمونری را به خوبی میشنوید. وقتی که پایان بیاین the fourth intercostal space تان فیکس دیمو جدار استرنوم یا در پهلوی استرنوم استتوسکوپ تان بانین صدای والو تریکاسپیت به خوبی میشنوید. درست است؟ و وقتی که شما بیاین the fourth intercostal space اینجا استخوان کلویکل تان باشه، یک خط اگر از وسط استخوان کلویکل عبور بتین که خط چی میشه؟ مید کلویکولر لاین. درست است؟ در قسمت مید کلویکولر لاین شما صدای والو مایترال شنیده میتونین که باز چرا اینا ضرورت هستن دکتر سبا که موضوعات ما بفهمیم. بخاطر اگر شما اورتیک استنوزا بخواین اصغا کنین، اورتیک ریگرجیتیشن بخواین اصغا کنین، باید بفهمین استتوسکوپ تان کجا بانین. به می شکل مایترال ریگرجیتیشن، مایترال استنوزا، تمام اینا رو باید بفهمیم استتوسکوپ مورد کجا بانین. سکند انترکوستال سپیس طرف راست اورتیک، سکند انترکوستال طرف چپ پالمونری. دیگه کل والوا دکتر سبا طرف چپ است، بخاطر قلب خودش لوکیشنش به طرف چپ مایل است. این موضوع رو شما فهمیدین. پس اگر شما بیاین به اساس نوت فرست اید تان ببینین دکتر سبا اینجا میبینین برتان رب اول نشان داده، رب دو، رب سه، رب چار، 5 و همینطور رب ششم. اینجا میشه امو فضای بین الزلی دو طرف چپ، درست است؟ طرف راست و چپ برتون نشان داده که طرف راست اورتیک، در طرف چپ پالمونری. فیکس در پالوی خود استرنوم در فورت انترکوستال سپیس چی را میشنوین؟ صدای تریکاسپید والو. و در فیفت انترکوستال سپیس در مید کلویکولر لاین شما چی را به خوبی اصغا کرده میتونین؟ صداهایی که مربوط به والو مایترال میشه. پس این موضوع رو ما فعلا فهمیدیم دکتر سبا. بعد از او قدم دیگی که ما فعلا باید یاد بگیریم دکتر سبا چی است؟ مرمرهای قلبی. بس بخاطر از اینکه ما مرمرهای قلبی رو به خوبی یاد بگیریم دکتر سبا چی میکنیم؟ ما مثل موضوع قبلی مرمر منه کوشش میکنیم که رسم کنیم. اما این مرمر من دکتر سبا یک کمه متفاوت است. این دفعه استیک من رسم نمیکنیم. بخاطر از اینکه مرمر من رسم کنیم اول از چیز شروع میکنیم دکتر سبا؟ از رسم کردن قسمت ترانک و یا هم تنه مرمر من. این دو خط به ما چی را قرار است نشان بده دکتر سبا؟ خط اول بر ما نشان دهنده صدای اسیک قلبی است و خط دوم نشان دهنده صدای استوی قلبی است که اسیک هدفش از چی است دکتر سبا؟ والو مایترال و والو تریکاسپید. متنا برچان خلاصه ام و تی نوشته میکنه و استویتان خلاصه چی است؟ اورتیک و پالمونری. و اینمی فاصله بین اینا به نام چی یاد میشه دکتر سبا؟ سیستول قلب. درست است؟ سیستول و یا هم زمان قلب در حالت چی است؟ کانترکشن است. یعنی کانترکشن قلب از چی وقت شروع میشه دکتر سبا؟ بخاطر موضوع شما یک بار اینجا دوباره عکس اگه ببینید با وقت سیستول دکتر سبا شما وقتی که اینجا والو مایترال باشه، والو مایترال آله کل خونه آورده داخل بطین طرف چپ شما در نظر بگیرین. به بطین طرف چپ خون آمد. بعد از او چی میشه دکتر سبا؟ والو مایترال بسته میشه. گفتیم صدار اسیک از سبب چی است؟ بسته شدن والو مایترال در طرف چپ و بسته شدن تریکاسپید در طرف راست. پس همی که این والو بسته شد شما صدای چی رو میشنین؟ اسیک یا همون صدای لبه. و در این وقت دکتر سبا خوب صحیح بطین کانترکت میکنه، بطینات طرف راست و طرف چپ و خونه از طریق اورتیک والو به داخل اورتا و به سیستمیک سیرکولیشن چی میکنن؟
پرتاب میکنن. پس اینجا صدای چی میشه دکتر سبا؟ بعد از اینکه خون پرتاب شد والو آورتایتون هم چی میشه؟ بسته میشه. آورتا و پالمونری که بسته شدی چی میشه؟ صدای استو. پس فاصله ای که بین یک استو از اینجا چی میشه؟ سیستول قلب یا هم مرحله کانترکشن بوتین. پس فکرتان باشه بسته شدن والوا صدا را کریت میکنه. اس1 بسته شدن مایترال تریکاسپید و اس2 هم بسته شدن اورتا و فاصله بین اس1 اس2 را ما به نام چی یاد میکنیم دکتر صاحب؟ سیستول. و فضای بعد از اینا را ما کلش به نام چی یاد میکنیم؟ مرحله دایستول که باز دایستول خود قلب دوباره والوایتن واز میشه و خون داخل اوزین و بطینات میره. پس این موضوع را که فهمیدین دکتر صاحب، فضای فاصله که بین سی و استو رو ما به نام چی یاد میکنیم؟ به نام سیستول. پس هر مرمر را که ما دکتر صاحب بین اینمی فضا رسم میکنم و مرمرتان چی میشه؟ مرمرای سیستولیک. و هر مرمر را که خارج از دو خط رسم میکنیم میشه مرمرای داستولیکتان. پس بخاطر مرمرای سیستولیک اولین کار که میکنیم به می مرمر ما سرش رسمی میکنیم. باختر سرش ما به شکل یک دایموند شپه میمونم. این دایموند شپه باختر چی میمونیم دکتر صاحب؟ به خاطر از این که مرمرایی که ما دیجا میشنویم اول در کجاست لوکیشنشون؟ بین یک استوس. مرمرایتون سیستولیک هستن. نوشته میکنیم اورتیک استنوز و پالمونری استنوز. چرا اورتیک استنوز پالمونری استنوز؟ باختر این دو تا مرمر وقت به وجود میه که قلبتان کانترکت میکنه و قرار است که خون چی شود دکتر صاحب؟ اینجا من براتون یک بوتین رسم کنم و اینجا هم چی باشه؟ مایترال والو باشه و دیگه قسمت اورتیک والو باشه و قرار است که خون از اورتا بیرون بره. اما اورتا چی شده دکتر صاحب؟ متضایق شده، کلسیفاید شده و با آسانی خون نمیتونه که از این فضا عبور کنه. پس شما ایره در نظر بگیرین دکتر صاحب، یک آب است درست است و شدت یا هم سرعت آب دریا بسیار زیاد است و هر قدر شما رایش خرد کرده میرین اما قدر صدا شدت پیدا کرده میره. پس در اورتیک استنوز هم عین موضوع میشه دکتر صاحب. باختر فضای والف خرد شده صدا را شما به شکل غیر نرمال میشنوین که مرمر چی میشه؟ سبب وجود آوردن مرمرا میشه بین یک دو. پس این مرمرا دکتر صاحب بین لوب و وش دوب به این شکل شما یک صدا رو شنیده میتونین. و ایره چرا ما گفتیم به شکل دایموند رسم کردیم؟ بخاطر از که دکتر صاحب این مرمرا اول که شروع میشن بعد از یک کریسندوس یعنی شدت زیاد شده میره و هر قدر نزدیک استو شده میرین مرمرتان پس شدتش چی میشه؟ دیکریسندو میشه. شدت های مرمر ما پس کم میشه. پس این مرمر ما چی میشه دکتر صاحب؟ مرمرهای استنوتیک مربوط اورتیک و پالمونری میشه. پس این ما چطور فرق کنیم دکتر صاحب؟ مرمرهای پالمونری دکتر صاحب فقط با انجام دادن مناوره ها تغییر میکنه. مخصوصا وقتی که مریضتان انسپریشن کرد و مرمرتان زیاد شد با شما میفهمین که این مرمر چیست؟ مرمرهای طرف راست قلب است. مخصوصا مربوط چی میشه؟ والو پالمونری میشه. اما در غیر از اون دیگه مرمرتان چیست؟ مرمر کریسندو دیکریسندو را که برتان در سوال گفت و سیستولیک بود یا هم برتان میگه یک هارش سیستولیک مرمر به چی فکر میکنین؟ اورتیک استنوزس. و اورتیک استنوزس دکتر صاحبا گفتم به این شکل خون میایه از طریق کامن کاروتید به تمام بدن و از طریق شعبات اورتا به بدنتان میره. حالا مستقیم همین شدت دکتر صاحبا میتونه بره به طرف کاروتید آرتری و هر وقت شما استتوسکوپتان از لوکیشن اورتیک والو عبور بتین و بالای کاروتید آرتری مانده که برین به مو شدت شما مرمر تعقیب کرده میتونین. پس مرمر اورتیک استنوز به کجا ریدیشن داره؟ بالای کاروتید آرتری تان. پس به این شکل دکتر سبایی شد یکی از مرمرهای سیستولیک ما. میایم سر قسمت دوم مرمرها دکتر سبا که ما در بین سیستول شونده میتونیم. این مرمرات تقریبا کل مرمره که من اینجا برتان رسم میکنم مرمره چیست دکتر صاحب؟ هولوسیستلیک. هدف از هولوسیستلیک چیست؟ بدون از یک شدتشان تغییر کنه در دوران سیاک و استو به این شکل ما اینا را در کلش شونده میتونیم به یک شکل و امو انتنسیتیش زیاد تغییر نمیکنه. پس این مرمرات چی هستن دکتر صاحب؟ مستر ترامپ
یادتان است دکتر سبا مستر ترامپ و نام بچهش دی جی ونسن است که باختر میگم که وی اس دی فراموش دان نشه و یک مرمردگان میمانه ام وی پی. پس این کل مرمرها مستر ترامپ وی اس دی و ام وی پی کل اینا مرمرهای هولو سیستولیک هستند. به یک شکل به یک شدت شما اینا را در جریان اس1 اس2 شنیده میتونین و مایترال والو یک خاصیت داره که از خود یک کلیک داره. درست است؟ مایترال والو از خود کلیک داره. دیگه وی اس دی tricuspid regurgitation mitral regurgitation کل اینا هولوسیستولیک هستن که شما اینا رو شنیده میتونین. پس حال میگین بعض پوینت ها چی است که ما باید به یاد داشته باشیم. پوینت ها رو دوباره از اورتیک استنوز شروع میکنیم. در اورتیک استنوز دکتر سبا فهمیدین شدت اینا بین اس1 اس2 چی میشه دکتر سبا؟ اینجا اس1 تان باشه اینجا اس2 باشه شدت زیاد میشه پس کم میشه و اما تو جریان خون به سیستمیک سیرکولیشن تان کم است. والو اورتا مجراش کوچک شده. پس مریضایتان چی پیدا میکنه دکتر صاحب؟ اگه استکمنتان باشه به دماغ درست خون نمیرسه. وقتی به دماغ درست خون نرسید شما ضعف و خستگی رو میبینین. این میشه مریضایتان به سنکوپ بره، ضعف میکنن دفعتا. دیگه چی میشه دکتر صاحب؟ به خود قلب درست است، به خود قلب درست خون نمیرسه. خود قلب کار میکنه باختر کرونری آرتری دکتر سبا از اطراف اورتا منشه میگیرن و اما تو که خون به قلب نرسید به خود قلب دوباره به کرونری آرتری خون نمیرسه که خود قلب اروا کنه. پس حالا چی میشه؟ بین پرفیوژن و کار قلب یک امبالانس به وجود میاره. درست است؟ پس قلب که زیاد کار کنه و بهش خون نرسیده به نام چی یاد میکنیم؟ انجاینا یا هم یک درد صدری به مریضایتان پیدا میشه و حرف دیش باختر چی است دکتر صاحب؟ دیسپنیا. مریض احساس کوتاهی نفس میکنه باختر از که درست به اعضای بدنش خون نمیرسه. پس کل اینا رو باعث چی ما یاد میگیریم دکتر صاحب؟ یک نفر که اورتیک والوش استنوتیک است همیش خفه میباشه. خفه بودن هدف ما چی است؟ سنکوپ، انجاینا و دیسپنیا رو در راز علائم دیده میتونیم. بعد از اون نکته که باختر مایترال والو دکتر صاحب باید بگیرین چی است؟ مایترال والو رو مایترال باید بگیرین. هدفم چیست؟ به این شکل نوشته میکنم برتان. شما برتان همتون نوت بگیرین رو مایترال. چرا میگین رو مایترال نوشته کردیم باختر مایترال ریگرجیتیشن؟ باختر عمده ترین دلیلی که مایترال والو تان ریگرجیتینت میشه درست نمیتونه بسته شود چیست؟ روماتیک فیور. درست است؟ باختر روماتیک فیور رو مایترال فراموش نکنید. دیگه میم دکتر صاحب عمده ترین دلیل باختر ترایکاسپید ریگرچی است که ترایکاسپید والو خراب میکنه. عمده ترینش دکتر صاحب نفر هستن که آیوی درگ یوزر هستن. وقتی که شما آیوی درگ یوزر رو دیده باشین اینا مستقیم سوزنای ملوث داخل وریدشان انجکت میکنن و این وریدو در کجا ختم میشه دکتر صاحب؟ آیوی درگ یوزرز که در وریدشان این انجکت میکنن داخل سوپیریر وینا کاوا و انفیریر وینا کاوا میشه. پس اولین والو که مواجه میشه به امی پارچه های مواد سمی و مواد آلوده کدام والو است؟ والو ترایکاسپیدتان است. پس میتونه ترایکاسپید والو خراب شوه و شما چی رو ببینید؟ ترایکاسپید ریگرجیتیشن. و دلیل دوم دیگه چی است دکتر صاحب؟ مشکلات ریوی. مشکلات ریوی هر وقتی که ریه هایتان خراب شوند و سبب شوند که قلب طرف راست، هدفم از قلب طرف راست رایت آتریوم و رایت ونتریکل است فیل شوه، این ما به نام چی یاد میکنیم دکتر صاحب؟ کور پالمناله. درست است؟ پس سیوپیدی یکی از عمده ترین دلایل دیگه ترایکاسپید ریگرجیتیشن است. پس در اینجا که ترایکاسپید ریگرجیتیشن نوشته کنیم دکتر صاحب یکی آیوی دراگ یوزر دیگه سیوپیدی را هیچ وقت فراموش نکنید. دیگه کیس های ویزدی را میفهمین که کامنترین کانجنتال والو دفکت است که پیش از این مریضا میبینیم. دیگه مایترال والو پرولپس فکر باشه هول سیستیک مرمره که در وسط سیستول اول یک کلکش شونده میتونه. پس کل مرمرهای سیستولیک ما چی شد دکتر صاحب؟ اگه اینجا نوت کنیم که کل سیستولیک مرمرهای ما درست است؟ اورتیک استنوز شد. میفهمین هر جای اورتیک استنوز باشه همراهش پالمر استنوز است. بعد از اون مستر ترامپ شد، ام آر تی آر شد، وی اس دی شد و ام وی پی شد.
وقتی که این موضوع رو فهمیدیم دکتر صاحبا، این کلش مرمرای بود که بین صدای لب و دب بود. مرمر دوم را که شروع میکنیم دکتر صاحبا، عبارت از مرمرای داستولیک هستن. مرمرای داستولیک مرمرای هستن که بعد از استو شروع میشه، یعنی لب دب خراب شد، خلاص شد، شما مرمرای داستولیک میشنوین. پس این چه قسم میشنوین دکتر صاحبا؟ لب دب وش. درست است؟ به این شکل یک صدای غیر نرمال دیگه در قلب شنیده میتونین. پس اینجا ما قرار است دستای مرمر خود رسم کنیم. وقتی دستای زیر رسم میکنیم دکتر صاحبا، به این شکل یک تیر به طرف پایان رسم میکنم و اینجا نو شروع داستول است. درست است؟ پس هر چیزی که بعد از استو آمد شامل داستول است. پس اول نوشته میکنم داستولیک مرمر، که داستولیک مرمر در شروع داستول است یا در ختم. اینجا نو شروع داستول است. پس مرمرای ارلی داستولیک میگم. کی مرمرای ارلی داستول ما دکتر صاحبا چی هستن؟ دی کرسندو هستن. درست است؟ یعنی امو شدتشان آهسته آهسته هر قدر از استو کم شده میرن، دور شده میرن یا کم شده میرن. پس کدام مرمر است دکتر صاحبا؟ aortic regurgitation و دیگهش چی است؟ pulmonary regurgitation. که فرق اینا رو از چی میفهمیم دکتر صاحبا؟ با inspiration. اگه شدت مرمرتان زیاد شد، مرمر طرف راست است، در غیر از اون مرمرهای طرف چپ هستند. پس aortic regurgitation یک نکته بسیار جالب داره دکتر صاحبا که ایره باید به یاد داشته باشین. شما wide pulse pressure میبینین. هدفم از pulse pressure چی است دکتر صاحبا؟ هدفم از پالس پریشر فرق بین فشار سیستولیک و داستولیک است. هر وقت در سوالات دیدین مریضتان فشارش 140/50 است، 160/60 است. این به این معنی که سیستول بسیار بلند است و داستول بسیار پایان است. سیستول بسیار بلند، داستول بسیار پایان. وقتی که اینا رو منفی کنین یک عدد بسیار زیاد بلند به دست میاد. پس این ما میگیم واید پالس پریشر، یا نمون فضایی که بین سیستول داستول است بلندتر شده و این پاتوگنومیک است دکتر صاحبا بخاطر aortic regurgitation. و این واید پالس پریشر خودش پوینت کلینیکی است. اگر شما از لحاظ کلینیک یک مریض aortic regurgitation رو ببینین و پالسش رو چک کنین، شما کدام پالس میبینین دکتر صاحبا؟ واتر هامر پالس، یعنی یک چکش آبی. چرا؟ وقتی که پالس میبینین، وقتی که بالای دستتان بالای رگ مریض است، دفعتا در وقت سیستول دکتر صاحب فشار بسیار بلند میره، اما تو جیجار خون محکم به دستتان میخوره، مثل از که یک چکش آبی باشه و دوباره پس پایان میره که کلش نشانه اورتیک ریگرجیتیشن است. یک ساین دیگه هم چیست؟ هد بابینگ است. با سیستول بسیار زیاد اما تو فشارشان بلند میره، پلسشان محکم احساس میکنین، سر مریضایتان چی میشه دکتر صاحب؟ با هر سیستول تکان میخوره. درست است؟ که یکی از اون ساینایی بوده که خود دانشمند که اورتیک ریگرجیتیشن به بار اول تعریف کرد، برادرش اورتیک ریگرجیتیشن داشت و اون جدید که سر برادرش با هر دانه پلس حرکت میکنه، تکان میخوره. کوینکی ساین هم از سایناش زیاد است، اما شما واتر همر پلس، هید بابینگ، مخصوصا وایت پلس پریشر چی کنین دکتر صاحبا؟ به یادتان بگیرین که این بسیار زیاد برتون مهم است. این شد ارلی داستولیک. مرمره که در آخرای داستول میه که باز قرار سایکل نو قلبی شروع شد دکتر صاحبا، پس به سیستول برین. یا یک مرمر چیست؟ دیکرسندوس. اینجا هم دوباره یک تیره به سمت پایین رسم میکنیم. اینجا کدام مرمر است دکتر صاحبا؟ مرمر مایترال استنوز و تریکاسپید استنوز است. درست است؟ که اینا رو ما در کجا میشنوین دکتر صاحبا؟ در مرحله داستول قلبتان میشنوین. میگیم داستولیک مرمر است. ارلی هستن یا لیت؟ اینا لیت هستن، در آخرای داستول است. قرار است یک سایکل نو قلبی شروع شد، وقت اونا رو ما میبینیم. پس در مرمر مایترال استنوز و تریکاسپید استنوز در لیت داستول میبینین و ماهیت اینام چی است؟ دی کرسندوس، اما تا آهسته آهسته کم شده میرن. و مایترال استنوز تان عمده ترین دلیلش چی است دکتر صاحبا؟ روماتیک فیور. پس میگن روماتیک فیور هم در مایترال ریگرج و هم در مایترال استنوز؟ بله دکتر صاحبا. در مراحل اولیه روماتیک فیور برتون مایترال ریگرجیتیشن میسازه، پس آنتر تبدیل میشه
به والو استنوتیک میسازه، متضایق میسازه، میشه مایترال استنوزس. و یک نکته که باید داشته باشین دکتر سبا، مرمرای مایترال به کجا انتشار میکنن؟ چی مایترال ریگرجیتیشن باشه چی استنوز؟ به ناحیه اگزیلا. درست است؟ این نکته رو هم فراموش نکنین. پس عمده ترین دلیل مایترال استنوز چی شد؟ روماتیک فیور. وقتی که مایترال استنوز ساخته شد دکتر سبا، بعد از او چی میشه؟ شما اینجا فکر کنین والو مایترال است، اینجا اوزین طرف چپ است. درست است؟ و اینجا ونتریکل طرف چپ است، لفت ونتریکل. حالا چی شده دکتر سبا؟ با مایترال والو استنوتیک شده، هیچ نمیمانه خون از لفت آتریوم بیه داخل لفت ونتریکل. پس کل خون در داخل لفت آتریوم چی میشه دکتر سبا؟ تجمع میکنه، جمع شده میره. وقتی که خون زیاد در داخل اوزین طرف راست جمع شد، اوزین طرف چپ زیاد متوسع شد، این زمینه رو به چی مساعد میسازه؟ به خاطر با جدا آوردن آتریال فیبریلیشن. پس از یادتان نره روماتیک فیور مایترال استنوز به وجود میاره و مایترال استنوز عمده ترین دلیل آوردی آتریال فیبریلیشن است که ایرم ده سوالا به یادتان داشته باشید. پس این بود دکتر سبا موضوع مرمر منما. پس وقتی که بخوایم خلاصه کنیم کل مرمرهای دایستولیک ما را، چی نوشته میکنیم دکتر سبا؟ یکی ارلی دایستولیک نوشته میکنیم که در مرحله اولش است که عبارت از AR و PR است. و دیگه مرمر لیت دایستولیک ماست که مرمرهای لیت دایستولیک ما شامل مایترال استنوز و ترایکاسپید استنوزس می باشه. پس این بود دکتر سبا موضوع جالبه که درباره مرمر منس باید یاد می گرفتین و امیدوار هستم تمام شه به خوبی یاد گرفته باشین. سوالای یوولد ان بی میتونه به بسیار زیاد آسانی حل بتنین. پس اگه این موضوع برتن بسیار زیاد دکتر سبا مفید بود، از یادتان نره این ویدیو را با دوستهای دیگه تانم شیر کنین تا اونام از این معلومات مستفید شون. خودتان ویدیو را لایک کنین و درباره موضوع بعدی که میخواین برتان ویدیو بسازم کامنت بدین. تشکر از همراهیتان.